خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک ماندالا دریم کچر فوق العاده جذاب و زیبایی دیگه. قرار هست امروز با هم دیگه این ماندالای در واقع مینی ماندالای گل رز رو با هم ببافیم که من اون رو دور حلقه یعنی به حلقه وصلش کردم و قسمت مرکز ماندالا رو اومدم فقط بافت زدم و اون رو به صورت آویز در آوردم. حالا با مهره و چیزایی که داشتم اون رو تزیین کردم که البته سلیقه‌ای هست. شما از هر چیز دیگه و از هر مدل دیگه‌ای هم که دوست داشته باشید میتونید برای این کار استفاده کنید. من این کار رو با کانوا فیلاتی لوکو بافت زدم، ولی الان بافتی رو که قرار هست با هم آموزشش رو داشته باشیم میخوام با کانوا آلیز دیوا بافت بزنم. قلابم هم قلاب شماره 2 میل هستش و یک مارکر احتیاج داریم، یک نخ به عنوان نشانگر. اگرم که آویز بخواید که به حلقه اون رو متصل کنید، یک حلقه‌ای که اندازش رو اجازه بدید بهتون بگم، بله 23 سانتی متر هستش این حلقه که من دارم. خب بریم با هم دیگه برای دیدن این ویدیو. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید، کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید و آموزش‌های جدید رو از دست ندید. و لطفاً ویدیوها رو فقط و فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. ویدیوهای من فقط در یوتیوب بارگذاری میشه و در هیچ پلتفرم دیگری من ویدیوها رو بارگذاری نمی کنم و راضی به بازپخش ویدیوها نیستم. سپاس از همراهی همه شما عزیزان. بریم برای دیدن این ویدیو. بافت رو شروع میکنیم. در ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که بافت میزنید و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم و 15 تا پایه بلند درون این حلقه بافت میزنم که با این 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 16 تا پایه بلند. 16 تا پایه بلند رو که بافتیم نخ حلقه رو کامل میکشیم و میایم بست میزنیم. ببینید این 3 تا زنجیره شروع رج هست. میام روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنم به این صورت. حالا میخوام رج دوم رو شروع کنم. برای رج دوم ما میخوایم بافت خرچنگی داشته باشیم. بافت خرچنگی به این صورت هست که به جایی که به این سمت بریم بافت رو به این صورت میبافیم. یک زنجیره اینجا میزنم روی همین پایه که 3 تا زنجیره بود یک پایه کوتاه میبافم. به این پایه کوتاه هم میام یک مارکر میدم تا ابتدای بافتم رو داشته باشم. خب به این صورت. پس این میشه اولین پایه کوتاهی که من بافتم و ادامه میدم از روی پایه بلند بعدی قبلش، یعنی به این صورت پایه کوتاه میبافم، ادامه میدم، به سمت عقب برمیگردم و به این شکل روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم و در نهایت من همون 16 تا پایه کوتاه رو باید داشته باشم. به این ترتیب اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت من 16 تا پایه خرچنگی رو بافتم. حالا میخوام بست بزنم روی اولین پایه که پایه کوتاه بود بافتم. بست رو از پشت بافت میزنم. قلاب رو کار رو میچرخونم به پشت، قلاب رو در میارم روی همون پایه‌ای که بهش مارکر داده بودم. به این صورت نخ رو میکشم و بیرون میارم. حالا میتونم این مارکر رو هم اینجا در بیارم. خب به این صورت. پس اومدیم بست رو از پشت بافت زدیم. برای شروع رج سوم میام یک زنجیره میزنم. این رج دوستان بافت روی پایه بلند تای رج اول بافته میشه. اولین پایه بلند پایه هست که 3 تا زنجیره بافتیم. خب پس به صورت برجسته از زیر
من قلاب رو وارد میکنم و پایه بلند برجسته از زیر میبافم. 1، همونجا یه دونه دیگه، 2. توی این رج روی هر کدوم از پایه های رج اول به صورت برجسته از زیر 2 تا پایه بلند میبافیم و به این شکل اون رو ادامه میدیم. پایه بعد به صورت برجسته از زیر 2 تا پایه بلند میبافیم و ادامه میدیم. توی رج قبل ما 16 تا پایه بلند داشتیم که در پایان رج سوم تعداد پایه های ما تبدیل میشه به 32 تا پایه بلند. به این صورت دور تا دور اون رو کامل میکنیم. خب به این صورت من بافت پایه بلند ها رو به پایان رسوندم. در آخر رج میام روی اولین پایه بلندی که بافتم، حالا من یادم رفته مارکر بدم، یک پایه بست زدم و رج رو به پایان رسوندم. برای شروع رج 4 میام یک زنجیره میزنم، روی همین پایه یک پایه کوتاه میبافم. این رج رو هم بافت پایه خرچنگی رو تکرارش میکنیم. میایم روی هر کدوم از پایه ها، اجازه بدید من این رو محکم کنم، به این صورت. خب به این صورت میام از پایه بعدی شروع میکنم، پایه قبلش یعنی پایه کوتاه میبافم. روی هر پایه یک پایه کوتاه میبافم و در پایان رج من همون 32 تا پایه کوتاه رو باید داشته باشم. خب به این صورت دور تا دور اون رو کامل میکنم. خب به این صورت من پایه ها رو بافتم، 32 تا پایه رو بافتم. باز میخوام بست بزنم، بست از پشت بافت میزنم، قلاب رو از توی حلقه در میارم، میام روی همون پایه‌ای که بهش مارکر داده بودیم، همون پایه قلاب رو وارد میکنم و نخ حلقه رو میگیرم و اون رو به پشت بافت میبرم. به این صورت بست میزنم. حالا این نخ رو هم دیگه میتونم اینجا من در بیارم. برای شروع رج 5 میام یک زنجیره میزنم، میام دور پای بلند هایی که توی رج 3 بافت زده بودیم هر کدوم یک پایه کوتاه برجسته از پشت میبافم. از روی همین پایه شروع میکنم که پایه ابتدایی هست. به صورت برجسته از پشت یک پایه کوتاه میبافم و به پایه کوتاه مارکر میدم. ادامه میدم. به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم دور پایه بلند هایی که توی رج 3 بافت زدیم. به این صورت ادامه میدیم اون رو. در نهایت در پایان رج 5 هم ما باید همون 32 تا پایه بلند رو تا انتهای بافت داشته باشیم. پس به این صورت من این الگو رو ادامه میدم. دور تا دور اون رو کاملش میکنم. رج رو که به این صورت به پایان رسوندیم، در آخر رج روی اولین پایه کوتاه که بهش مارکر داده بودیم یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج 6 من میام اینجا یک زنجیره میزنم، همینجا روی همین پایه یک پایه کوتاه میبافم. میام به این پایه کوتاهی که اینجا دارم یک مارکر میدم و میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه، یعنی 2 تا پایه کوتاه بافتم، 2 زنجیره، 1 2 پایه رها، پایه بعد یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه کوتاه و 2 زنجیره میزنم. ادامه میدم. 2 تا پایه رها میشه، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه، 2 زنجیره، تکرارش میکنم. 2 پایه رها، 2
2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم و این الگو رو تکرار میکنم. در نهایت من باید 8 تا فضای زنجیره‌ای داشته باشم. خب رج رو که به پایان رسوندم، کوتاه آخر رو بافتم، 2 زنجیره میزنم، 2 تا فضا رها میشه و روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست میزنم. همونطور که گفتم 8 تا فضای 2 زنجیره‌ای داریم. حالا برای شروع رج 17 یک زنجیره میزنم، میام روی همین پایه یک پایه کوتاه میبافم و به این کوتاه یک مارکر میدم. خب حالا اینجا میام 10 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 زنجیره که زدم. پای کوتاه دوم رها میشه، فضای زنجیره‌ای رها میشه، 2 تا پای کوتاه رها میشه، در فضای زنجیره‌ای دوم یک پایه کوتاه به این صورت میبافم. کار رو به پشت میچرخونم. حالا میام توی این فضای زنجیره‌ای شروع به بافت پایه کوتاه میکنم و میام درون این فضای 10 زنجیره‌ای 10 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 پایه کوتاه. کار رو به رو میارم. حالا ببینید اینجا ما 2 تا پایه کوتاه داشتیم دیگه. کوتاه اوله که روش کوتاه بافتیم و یک مارکر زدیم. میایم روی پایه کوتاه دوم، این زنجیره ها به رو میاد، روی کوتاه دوم یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، این فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم. ببینید از این رو اول بهتون نشون بدم، این فضا رها میشه. اینجا ما 2 تا پایه کوتاه داشتیم، میایم روی اولین پایه کوتاه یک پایه کوتاه به این صورت اینجا من بافت میزنم و در ادامه بافت رو تکرار میکنم. 10 تا پای زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 زنجیره. در ادامه این فضا که توش پای کوتاه بافتم رها میشه، 2 تا پای کوتاه رها میشه، میام در فضای 2 زنجیره‌ای بعدی یک پای کوتاه میبافم. کار رو به پشت میچرخونم. توی همین فضای 10 زنجیره‌ای حالا میام 10 تا پایه کوتاه بافت میزنم، 1 2 3. به این صورت 10 تا پای کوتاه رو که بافتم، باز کار رو به رو میارم. ببینید همونطور که ابتدای بافت رفتیم، ما اینجا 2 تا پای کوتاه داشتیم. روی پای کوتاه اولش که اومدیم یک پای کوتاه بافتیم، روی پای کوتاه دوم، ولی این پایه ها رو به رو میارم، روی پای کوتاه دوم یک پایه کوتاه هم اینجا میبافم و 2 زنجیره میزنم. میام قسمت بعدی، این 2 تا پای کوتاهی که اینجا داریم، روی اولین پایه کوتاه زنجیره ها به رو یک پایه کوتاه میبافم و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره میزنم، بافت رو ادامه میدم. این فضا که رها میشه، توی فضای 2 زنجیره‌ای بعدی یک پایه کوتاه میبافم، بافت رو به پشت میچرخونم و میام درون این فضای زنجیره‌ای 10 تا پایه کوتاه میبافم. به این صورت 10 تا پایه کوتاه که بافتم، باز کار رو به رو میارم. همونطور که گفتم بافت تکرار هست. میام روی پایه کوتاه دوم این قسمت، این گلبرگ ها در واقع به رو میاد، روی پایه کوتاه دوم ببینید اینجا یک پایه کوتاه اینجا بافت میزنم، 2 زنجیره میزنم، فضای زنجیره‌ای رو رها میکنم، میام این قسمت روی اولین پایه کوتاهی که بافتم یک پایه کوتاه میزنم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره میزنم. توی فضای ببینید این فضا رها، پایه کوتاه ها رها، تو فضای 2 زنجیره بعدی یک پایه کوتاه و به همین صورت این الگو رو ادامه میدم تا به آخر برسم.
خب دوستان، من بافت رو 10 تایی دوم و زنجیره رو زدم، اومدم روش پای کوتاه بافتم. حالا میام پشت بافت این قسمت یک پای کوتاه هم روی پای کوتاه دوم بافت میزنم، 2 زنجیره میزنم و میام روی اولین پای کوتاه طبق الگو یک پایه کوتاه میبافم. خب به این صورت. حالا اینجا باید یه 10 تا زنجیره دیگه هم بزنم. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 زنجیره میزنم. حالا ببینیم کجا باید اینو در واقع تو کدوم فضا اون رو ببافیم. ببینید قاعدتا ما باید بریم پشت بافت تو فضای زنجیره‌ای بزنیم، ولی ما چون میخوایم گلبرگامون تو یه شکل قرار بگیره توی یه راستا، میام این قسمت که این 10 تا پای کوتاه اول رو بافتم، این فضای زنجیره‌ای که اینجا هست، از روی بافت توی این فضای زنجیره‌ای 2 زنجیره‌ای میام یک پایه کوتاه میبافم. برمیگردم پشت بافت توی فضای 10 زنجیره‌ای. حالا 10 تا پای کوتاه رو زدم توی فضای 10 زنجیره‌ای. حالا میام این قسمت طبق الگو روی پای کوتاه دوم یک پایه کوتاه رو اینجا بافت میزنم، 2 زنجیره میزنم، میام روی اولین پای کوتاه که ما روش پای کوتاه بافتیم دیگه، همین پایه که مارکر بهش دادیم، یک پایه بست میزنم و به این صورت ببینید شکل بافت رو، این رج رو هم به این شکل به پایان میرسونم. خب برای شروع رج 8 ما بافت رو باید برسونیم به فضای 2 زنجیره‌ای. این فضای 2 زنجیره‌ای که اینجا هست. خب پس من اینجا میام این کار رو به رو میارم، میام از پشت بافت این پایه هایی که اینجا هست، این نخ‌ها رو فرقی نمیکنه کدوم، 2 تا پایه بست میزنم روی این پایه ها از پشت بافت، یه نخش رو میگیرم، پایه بست میزنم، میرسم به فضای 2 زنجیره‌ای. میام توی فضای 2 زنجیره‌ای هم به این صورت یک پایه بست میزنم و بافت رو شروع میکنم. اینجا یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم و به این پایه کوتاه هم یک مارکر میدم و ادامه میدم. توی همین فضا 2 تا پایه کوتاه دیگه بافت میزنم، یعنی تو اولین فضای 2 زنجیره‌ای من 3 تا پایه کوتاه بافتم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، پایه ها رها، فقط در فضای 2 زنجیره‌ای. در فضای 2 زنجیره‌ای بعدی 3 پایه کوتاه میبافم، 5 تا زنجیره میزنم، فضای 2 زنجیره‌ای بعدی گلبرگا به رو میاد، تو فضای 2 زنجیره‌ای بعد 3 پایه کوتاه بافت میزنم به این صورت و 5 تا زنجیره میزنم، میام توی فضای 2 زنجیره‌ای بعدی این الگو رو به همین صورت دور تا دور کامل میکنم. رج رو که به پایان رسوندم، بعد از 5 تا زنجیره آخری که زدم میام مارکر رو در میارم و بست میزنم روی اولین پای کوتاهی که بافته بودم. حالا برای شروع رج 9 با یک بست کار رو میارم روی پای دوم، یک بست میزنم، یک زنجیره، همینجا یک پایه کوتاه میزنم و میام به این پایه کوتاه هم یک مارکر میدم. بافت رو ادامه میدم، میام در فضای 5 زنجیره‌ای حالا شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 و 7 پایه بلند بافتم. پای کوتاه اول رو رها میکنم، روی پای کوتاه دوم یک پایه کوتاه میبافم، پای کوتاه بعدی هم رها میشه، در فضای 5 زنجیره تکرار میکنم، 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 به این صورت 7 تا پایه بلند که بافتم، پای کوتاه اول رها، روی پای کوتاه دوم یک پایه کوتاه میبافم و میام در فضای 5 زنجیره بعدی
الگو رو ادامه میدم. 7 تا پایه بلند اینجا بافت میزنم. به این صورت اون رو تکرار میکنم. دوستان برای آویز بافتمون من تا پایان رج نهم همین اندازه که میبینید پای بلند ها رو بافتم، نخ رو کاتش کردم و برای آویز اومدم دوباره بهش یه ریسه آویزون کردم. پس اگه خواستید مثل من انجام بدید همین اندازه برای آویزش کافی هست. خب به این صورت رج رو که به انتها رسوندیم، در آخر رج میایم روی اولین پایه‌ای که بافته بودیم یک پایه کوتاه، یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج دهم میام اینجا یک زنجیره میزنم و میام بافت روی این 7 پایه بلندی که بافتیم توی رج قبل ادامه پیدا میکنه. روی اولین پایه بلند به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم. بعدی به همین صورت دور 7 پایه هر کدوم یک پایه بلند، پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر میبافیم به این صورت و پایه کوتاه رها میشه. یک زنجیره میزنم، میام روی 7 بعدی. ببینید این پایه کوتاه اینجا رها میشه. روی 7 پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافیم به صورت برجسته از زیر و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدیم. 6 و 7 یک زنجیره میزنیم، این پایه کوتاه رها میشه، میام روی دسته بعدی به همین صورت این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت من رج رو به پایان رسوندم. تو آخر رج که رسیدم دیگه زنجیره نمیزنم. به جای زنجیره میام روی اولین پایه کوتاهی که بافتم با یک پایه کوتاه کار رو اتصال میدم، چون میخوام توی این فضا بافت انجام بدم. پس پایه کوتاه میزنم که بافتم این وسط قرار بگیره. حالا برای شروع رج 11 میام اینجا 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. توی همین فضا یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه. به این شکل که شد که یک پایه بلند، یک زنجیره 3 بار تکرار. بعد از پایه بلند سوم یک زنجیره میزنم. حالا میام روی این، در ادامه باف میام روی این پایه ها 1 2 پایه رها، روی پایه سوم 1 2 و 3 پایه کوتاه روی 3 پایه میبافم. 2 تا پایه آخر رو اینجا رها میکنم، یک زنجیره میزنم، میام در فضای تک زنجیره یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 مرتبه اون رو تکرار میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره و یک پایه بلند، یک زنجیره. میام روی پایه های بعدی، 2 تا پایه اول رو 1 2 رها میشه و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. 2 تا پایه رها میشه، یک زنجیره میزنم، در فضای زنجیره بعد یک پایه بلند، یک زنجیره، 3 مرتبه این الگو رو ادامه میدم و میام روی پایه های بعدی. به همین صورت این الگو دور تا دور تکرار میشه. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم، 3 پایه کوتاه بافتیم، در آخر یک زنجیره میزنیم، میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک پایه بست میزنیم. حالا بافت رو ادامه میدیم. برای شروع رج 12 میام یک زنجیره میزنم، دور همین پایه که 3 تا زنجیره هست اولین پایه به صورت برجسته از رو پایه بلند میبافم. 1 همونجا 5 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 3 4 و 5. قلاب رو در میارم، روی زنجیره سوم یک پایه بست میزنم و اون رو تبدیل میکنم به یک پایه ذرتی. 1 2 3 زنجیره میزنم، ادامه میدم. دور پایه بعد 5 تا پایه بلند برجسته از رو یک ذرتی،
3 زنجیره دور پایه بعدی هم به همین صورت. پس 3 تا ذرتی که بینشون 3 تا زنجیره فاصله است بافت میزنم. خب ببینید به این صورت 1 ذرتی 3 زنجیره، 1 ذرتی این وسط 3 زنجیره، بعد از ذرتی سوم هم 3 تا زنجیره میزنم، میام روی این پایه کوتاه ها. پایه کوتاه اول رها میشه، روی پایه کوتاه دوم 1 پایه کوتاه میبافم، 3 زنجیره میزنم، کوتاه بعدی رو هم رها میکنم، میام روی این 3 تا پایه بعدی الگو رو تکرار میکنم. روی هر کدوم از این پایه بلندها 5 تا پایه بلند میبافم به صورت برجسته از رو. همونطور که گفتم الگو دیگه از ابتدای رنج تکرار هست. روی اولین پایه بلند 1 پایه بست، 1 پایه ذرتی و 3 زنجیره میزنم. روی 2 تا پایه بعد همین الگو تکرار میشه. به این صورت پایه بلندها رو که تکرار کردم دقت کنید که بینشون 3 تا زنجیره فاصله میدم. بعد از ذرتی آخر 3 زنجیره، پایه کوتاه اول رها، روی پایه کوتاه بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، پایه بعد رها میشه و میام دور پایه های بعدی به همین صورت این الگو رو دور تا دور تکرار میکنم. خب به آخر رنج که رسیدم، کوتاه آخر رو بافتم، 3 زنجیره میزنم، میام روی اولین پایه ذرتی 1 پایه بست میزنم و به این صورت بافت این رنج رو به پایان میرسونم. حالا برای شروع رنج 13 با 1 بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. اینجا 1 زنجیره و همینجا 1 پایه کوتاه میزنم. میتونیم به پایه کوتاهمون هم مارکر بدیم به این شکل و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. فضای بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، میام توی این فضا حالا 1 پایه کوتاه، روی پایه 1 پایه کوتاه، فضای بعد 1 پایه کوتاه و 3 زنجیره میزنم. میام در فضای زنجیره‌ای بین ذرتی ها 1 پایه کوتاه، 5 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، فضای بعد 1 پایه کوتاه، روی پایه 1 کوتاه، فضای بعد هم 1 پایه کوتاه و ادامه میدم. 3 زنجیره میزنم، فضای بعدی 1 کوتاه، 5 زنجیره، فضای بعد 1 کوتاه، 3 زنجیره و به همین ترتیب این الگو رو من ادامه میدم. فقط بین این ذرتی ها هست که ما 5 تا زنجیره میزنیم، قسمت های دیگه 3 زنجیره ای هست و به این شکل کامل میکنیم. به آخر رنج که رسیدم 3 زنجیره میزنم و میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاهی که بافتیم به این صورت. حالا برای شروع رنج 14 با 1 بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم، 5 زنجیره‌ای و 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و 8 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 که با 3 تا زنجیره شروع رنج روی هم میشه 9 تا پایه بلند و در فضای 3 زنجیره‌ای حالا میام 2 تا پایه کوتاه میبافم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 کوتاه، 1 2 و 3. در فضای 3 زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه و پایه کوتاهی وسط رها میشه. در فضای 5 زنجیره‌ای میام اینجا 9 تا پایه کوتاه بافت میزنم. خب به این صورت 9 تا پایه بلند این قسمت که بافتم، در ادامه پایه کوتاه رها میشه. در فضای 3 زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه میبافم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 کوتاه، 1 2 و 3. در فضای 3 زنجیره‌ای بعد 2 پایه کوتاه
و در فضای 5 زنجیره‌ای الگو رو تکرار میکنم و اینجا میام 9 تا پایه بلند میبافم و به این صورت این الگو رو کامل میکنم. خب من رج رو به پایان رسوندم. بعد از کوتاهای آخر بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رجمون. حالا میخوایم رج 15 رو ببافیم. دوستان توی این رج ما یک بافت ویژه داریم که یک الگوی خاصی داره و اون رو تکرارش میکنیم. پس اینجا رو خوب دقت کنید. در ابتدای بافت میام یک زنجیره میزنم و روی پای بلند ها که اولیش همین 3 تا زنجیره است شروع به بافت میکنم و یک پای بلند برجسته از زیر میبافم و یک زنجیر فاصله میدم. این رو تکرار میکنم روی 9 تا پایه. پایه بعد یک پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیر فاصله. ادامه میدم روی 9 تا پایه این الگو رو تکرار میکنم. یک پایه بلند برجسته از زیر، یک زنجیر فاصله، اون رو ادامه میدم. خب به این صورت 9 تا پایه بلند 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه بلند برجسته از زیر به فاصله یک زنجیره بافتم. بعد از پایه نهم یک زنجیره میزنم. بافت ویژه‌ای که گفتم دوستان برگ تونسی هست که این قسمت باید ببافیم. برای این کار میام 3 تا پایه کوتاه رو رها میکنم. 1 2 3 4. روی پای کوتاه چهارم پای دوبل میبافم. پای دوبل نیمه، یعنی 2 تا مرحلهش رو میرم همونجا دوباره یک پای دوبل نیمه دیگه میبافم، همه رو با هم به این صورت یکی میکنم. حالا ما میایم هم دور این پای دوبل هم دور دوبل اول هر کدوم یک قسمت از بافت برگ تونسی رو روش اجرا میکنیم. خب به این صورت میام دور دوبل دومی که بافتم قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، مثل زنجیره میبافمش. 1 2 3 4 و 5. اون رو یکی نمی کنم، به این صورت نگه میدارم. میام روی بافت زمینه، پای کوتاه پنجم، پای کوتاه بعدی رها میشه، میام روی پای کوتاه ششم یک نخ میگیرم. این یه دونه رو مثل زنجیره میبافم و از توی پایه بعد هم به همین صورت رد میکنم. حالا دو تا اینها رو یکی میکنم. ببینید 1 توی 2 3 4 و 5. توی 5 مرحله اون رو بافتم. یک زنجیره میزنم. میام حالا روی پای دوبل اول همین الگو رو تکرار میکنم. کار رو به این صورت توی دست میگیرم. 1 مثل پای زنجیره میبافیمش. 2 3 4 و 5. 6 تا نخ رو قلاب دارم. حالا این رو هم یکی نمی کنم. میام این قسمت، این پایه هایی که رها کردیم، پایه کوتاه سوم رها میشه، میام روی پایه کوتاه دوم. ببینید 1 2 روی پایه کوتاه دوم به این صورت قلاب رو وارد میکنم، یک نخ میگیرم، اون رو مثل زنجیره میبافم، از بعدی هم رد میکنم. حالا باقی مانده رو دو تا میبافم. 1 2 3 4 و 5. یک زنجیره میزنم. ببینید دوستان به این صورت اینجا ما یک برگ تونسی رو بافت زدیم و بافت رو ادامه میدم. پای کوتاه رها میشه، میام روی 9 تا پایه بعد از روی اولین پایه بلند به صورت برجسته از زیر یک پایه بلند، یک زنجیره، اون رو 9 مرتبه تکرار میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره،
پایه بعد به همین صورت یک پایه بلند یک زنجیره روی این پایه بلند تا روی 9 تا اون رو کامل میکنم. خب به این صورت 9 تا پایه بلند برجسته از زیر به فاصله یک زنجیره. بعد از نهمی یک زنجیره میزنم و در ادامه بافتم 2 بار نخ رو قلاب دارم. 1 2 3 پایه رها روی پایه چهارم 2 تا پایه دوبل نیمه یک جا بافت میزنم و همه رو با هم یکی میکنم. حالا اینجا برگ تونسی روی دوبل دوم بافت میزنیم. 1 2 3 4 و 5. اون رو نگه میدارم. پایه بعدی رو رها میکنم، میام روی پایه بعد یک نخ میگیرم، اون رو میبافم، از حلقه بعد رد میکنم و حالا بقیه پایه ها 2 تا 2 تا یکی میشه توی 5 مرحله. 1 2 3 4 و 5. یک زنجیره میزنم. دوستان بافت تکرار هست و در ادامه باید بیام روی این قسمت بافت انجام بدیم. پس میام روی این پای دوبل اول قلاب رو به این شکل وارد میکنم. 1 2 3 4 و 5 تا نخ گرفتم و بافتمش. میام این قسمت پای کوتاه سوم رها میشه روی پای کوتاه دوم به این صورت قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، اون رو میبافم، از بعدی رد میکنم، بقیه رو 2 تا 2 تا بافت میزنم. 1 تو 5 مرحله 2 3 4 و 5. یک زنجیره میزنم، پای کوتاه رها میشه، میام دور 9 تا پایه بعد الگوی بافتمون رو به همین صورت گفته شده اون رو کامل میکنم. رشت رو که به پایان رسوندیم، بعد از آخرین برگ در واقع میایم روی اولین پایه بلند برجسته از زیری که بافته بودیم یک پایه بست میزنیم. برای شروع رشت 16 میام اینجا یک زنجیره میزنم دور همین اولین پایه که 3 زنجیره هست به صورت برجسته از زیر یک پایه کوتاه میبافم. میام به این پایه کوتاه یک مارکر میدم و در ادامه یک زنجیره برای فاصله. دور هر کدوم از این پای بلندها یک پایه کوتاه برجسته از زیر میبافم، یک زنجیره فاصله. اون رو 9 مرتبه تکرارش میکنم. یک پایه کوتاه برجسته از زیر، یک زنجیره، ادامه میدم، یک کوتاه برجسته از زیر، یک زنجیره، بعدی یک کوتاه برجسته از زیر، ادامه میدیم. دور 9 تا پایه بلند برجسته‌ای که داشتیم هر کدوم یک کوتاه برجسته از زیر میبافیم. خب به این صورت. حالا این پای کوتاه نهم رو که بافتم، اینجا دیگه من زنجیره نمیزنم، میام توی این فضای زنجیره‌ای قبل از برگ اینجا یک پای کوتاه میبافم، یک زنجیره فاصله میدم. تو فضای زنجیره بعد از برگ هم یک پایه کوتاه میبافم. اینجا حالا دیگه من زنجیره نمیزنم، بدون زنجیره میام دور 9 تا پایه بعد تکرار میکنم، هر کدوم یک پایه کوتاه برجسته از زیر، یک زنجیره فاصله. اون رو 9 مرتبه دور این پایه ها تکرارش میکنم. به این صورت 9 تا رو که کامل کردم، بعد از پایه کوتاه آخر نهمی دیگه زنجیره نمیزنم، میام در فضای زنجیره قبل از برگمون یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره، تو فضای زنجیره بعدش یک پایه کوتاه میبافم بدون اینکه زنجیره بزنم. ادامه میدم دور 9 تا پایه بلند بعدی هر کدوم یک پایه کوتاه به صورت برجسته از زیر، یک زنجیره فاصله میدم. خب این میشه الگوی بافتمون که برگمون به این صورت قرار میگیره. خب به این ترتیب دور تا دور این الگو رو کامل میکنم.
به آخر رج که رسیدم تو فضای زنجیره بعد از برگ یک پای کوتاه رو بافتم. میام روی اولین پای کوتاه برجسته از زیری که بافته بودیم یک پایه بست میزنم. رج 17 رو میخوایم شروع کنیم که یک بافت ویژه‌ای هم اینجا ما بافت میزنیم. خب ما با پایه بست وارد اولین فضای زنجیره میشم. اینجا 2 تا زنجیره میزنم. این فقط این قسمت ابتدای بافت هست که به این صورت بافته میشه، وگرنه تو قسمت‌های دیگه باید به جای 2 تا زنجیره ما یک پای دوبل ببافیم به صورت نیمه. حالا توضیح میدم. خب 2 تا پس زنجیره زدم. میام توی فضای زنجیره بعد یک پای بلند نیمه، فضای زنجیره بعد یک پای بلند نیمه، همه رو با هم یکی میکنم یک خوشه. چون که باید دوبل بافته میشد 2 زنجیره اضافه میکنم. در آخر رج هم موقع بست زدن به این دومین زنجیره میایم بست میزنیم و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میبافم. 2 بار نخ روی قلاب دارم. دقت کنید همین فضایی که الان پای بلند نیمه سوم رو بافتم، توی همین فضا یک پای دوبل میبافم نیمه، یعنی فقط یک مرحلش رو میرم. میام توی فضای زنجیره بعد یک پای بلند نیمه، فضای زنجیره بعد یک پای بلند نیمه. حالا در ابتدا میام این 3 تا نخ رو یکی میکنم و یک نخ رو قلاب دارم و پای دوبل نیمه بود. پای دوبل نیمه رو توی 2 مرحله دیگه کامل میکنم. 5 تا زنجیره میزنم. این الگو رو ادامه میدم. 2 بار نخ روی قلاب توی همون فضا که بافت آخر رو رفتیم یک دوبل نیمه که مرحله اولش رو فقط بافتم، فضای بعد یک پای بلند نیمه، فضای بعد یک پای بلند نیمه. حالا ابتدا این 3 تا نخ رو یکی میکنم و در ادامه نیمه دوبل رو در واقع کامل میکنم به این صورت و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. این الگو تکرار میشه همونجا، یک دوبل نیمه که فقط یک مرحله بافته میشه. ببینید اینجا حالا فضای بعدی یک پای بلند نیمه میبافم، فضای بعد رو رها میکنم، میام روی فضای بالای این برگی که بافته بودم یک پای بلند نیمه همینجا میبافم. اجازه بدید ببخشید، به این صورت بالای برگ توی فضاش یک پای بلند نیمه همینجا دارم. این 3 تا نخ رو ابتدا یکی میکنم و سپس دوبل رو کامل میکنم. 5 تا زنجیره میزنم. ببینید این شکل بافت رو تا به اینجا و 2 بار نخ روی قلاب روی همون پایه که بافت آخر رو زدیم یک دوبل نیمه مرحله اولش رو میبافم. اینجا هم فضای اول رو رها میکنم، میام تو فضای زنجیره‌ای روی پای بلند، پای کوتاه میخوام. پس یک فضا رها شده، یک پای بلند نیمه، فضای بعد یک پای بلند نیمه. حالا 3 نخ رو با هم یکی میکنم و سپس دوبل رو کامل میکنم و به همین ترتیب الگو رو ادامه میدم. 5 تا زنجیره میزنم. ببینید دوستان این قسمت رو فقط توضیح دادم که خوب متوجه بشید. یک پای اینجا یک فضا اینجا رها میشه، یک فضا اینجا و این الگو رو ادامه میدم و در نهایت ما باید 36 مرتبه تکرار کنیم، یعنی از این پایه های در واقع این خوشه ها 36 تا خوشه داشته باشیم. خب به قسمت آخر که رسیدم الان من 35 تا از این خوشه ها بافتم، میخوام 36می رو ببافم. توی فضای آخر که پای بلند نیمه بافتم یک پای دوبل نیمه، فضای بعد رو رها میکنم، روی فضایی که روی برگ هست ادامه میدم، یک پای دوبل نیمه، فضای بعد که رها میشه پای بلند بعدی درست جایی بافته میشه که اولین پایه رو بافتیم. ما تو یه پایه 2 تا می بافتیم دیگه. خب پس تو همون پایه یک پای بلند نیمه دیگه 3 تاش رو ابتدا یکی میکنم و در ادامه 2 بار دیگه می بافم و اون رو کامل میکنم. 5 تا زنجیره میزنم و
میام بست میزنم. ببینید اینجا ما 7 تا زنجیره زدیم دیگه. روی زنجیره دوم 1 2، روی زنجیره دومش 1 پایه بست میزنم و به این صورت بافت رو به اتمام میرسونم. میشه پایان رج 17. برای شروع رج 18 با 1 بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم و 3 تا زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند و توی همون فضا 8 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8 پایه بلند میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رج روی هم میشه 9 تا پایه بلند. در ادامه میام توی فضای بعد 1 پایه کوتاه میبافم. فضای بعدی 9 پایه بلند میبافم. 1 2 به این صورت 9 تا پایه بلند که بافتم میام توی فضای بعدی 1 پایه کوتاه میبافم. توی فضای بعد الگو رو تکرار میکنم و 9 تا پایه بلند میبافم و به این ترتیب این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنم. تو فضای آخر 1 پایه کوتاه میام میبافم و بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. به آخر رج که رسیدیم همونطور که گفتم تو فضای آخر 1 پایه کوتاه بافت میزنیم و روی زنجیره سوم شروع رج 1 پایه بست میزنیم. برای شروع رج 19 و رج پایانی بافتمون میام اینجا 1 زنجیره ابتدا میزنم. دور 4 تا پایه هر کدوم 1 کوتاه برجسته از زیر میبافم. 1 2 3 و 4. روی پای کوتاه پنجم 1 کوتاه برجسته از زیر 2 زنجیره و همونجا 1 کوتاه برجسته از زیر دیگه میبافم. یک فضای 2 زنجیره ای ما اینجا داریم و ادامه میدم روی 4 تا پایه بعد 1 هر کدوم 1 کوتاه برجسته از زیر 2 3 و 4. روی پای کوتاه تکی که اینجا بافته شده 1 پای کوتاه ساده می بافم و به این صورت این الگو رو ادامه میدم. به این صورت که باز روی 4 تا پایه هر کدوم 1 2 3 4 1 پایه کوتاه برجسته از زیر بافتم. پایه پنجم 1 کوتاه 1 پایه کوتاه برجسته از زیر 2 زنجیره همونجا 1 کوتاه برجسته از زیر دیگه میبافم و ادامه میدم روی 4 تا پایه بعد هر کدوم 1 کوتاه برجسته از زیر میبافم و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. روی پایه کوتاه ساده هم 1 پایه کوتاه میبافم. به این صورت ببینید این فضای 2 زنجیره‌ای جایی هست که ما میایم اون رو اتصال میدیم به حلقه. به این شکل اون رو کامل میکنم. خب دوستان به این صورت مینی ماندالای ما به اتمام رسید. اندازه کار رو قطر کار رو بخوایم داشته باشیم این کار حدود یک دایره با قطر 18 سانتی متر شده با این نخی که من بافتم. حالا اگه بخوایم اون رو اتصال بدیم به حلقه میتونید حلقه یه مقدار بزرگتری هم بگیرید ولی من نمیخوام خیلی کشیدگی داشته باشه. حالا باز اون سلیقه‌ای هست. میام یه تعداد نخ رو برای اینکه این رو سوار کارمون کنیم من این رو پشت رو میکنم و از همونطور که گفتم این فضای 2 زنجیره‌ای که ما اینجا بافت زدیم از فضای 2 زنجیره‌ای نخ رو وارد میکنیم. به این صورت به روش‌های مختلفی میشه این کار رو انجام داد. حالا هر روشی که شما مد نظرتون هست. من به این صورت این کار رو انجام دادم. یا اونجا اون رو گره میزنم و محکمش میکنم به این صورت و در ادامه میام قسمت پایین کار رو
ابتدا طول و عرض کار رو انجام میدیم و بعد دونه به دونه توی هر کدوم از فضاها نخ رو میایم وصلش میکنیم و در واقع کار رو سوار میکنیم. خب همونطور که میبینید این پشت بافت من هست که من اومدم اون رو کامل نخهای اضافهش رو پنهون کردم. این هم روی بافت است. حالا من توی این فرقی نمیکنه، شما هر تعداد که دوست داشته باشید از این گل ها رو میتونید آویز کارتون کنید. من اینو فکر میکنم تا رج 8 یا 9 بافتم، دقیق یادم نیست، گفتم توی ویدیو البته بهتون. بافت میزنید، یه دونه از این آویزها هم آماده میکنید. آموزش این رو هم اگه بخواید درست آموزشش رو براتون توی کیف زین مدل زارا من آخر ویدیو آموزش این رو هم گذاشتم، البته چند بار تکرار شده توی ویدیوهای مختلف. باز لینکش رو براتون قرار میدم، میتونید هم این بالا قرار میدم هم لینکش رو توی دیسکریپشن، میتونید قسمت توضیحات اونجا پیدا کنید. خب ما حالا میخوایم این روشی هست که من دوستان دارم انتخاب میکنم. هر روشی که خودتون دوست دارید همونطور که گفتم میتونید انجام بدید. من میام این نخ رو ابتدا قبل از اینکه گل رو بیام وصلش کنم از حلقه رد میکنم نخ رو. من میخوام یک نخ این پایین بافتم باشه به این صورت، یک نخ هم باشه بالای کارم، بالای گل. پس 2 تا نخ رو رد میکنم ابتدا، چون میخوام این رو به قسمت حلقه وصلش کنم. بهتر هست که ابتدا حلقه هامون رو به تعدادی که میخوایم وصلش کنیم. خب این مال مهره ها بود، یه خود آشغال داشته. خب من این قسمت رو در نظر میگیرم. ابتدا میام نخ حلقه رو به این صورت از اینجا وارد میکنم، این رو میچرخونم به رو میارم و به این صورت اینجا اون رو حلقه میکنم. خب به این شکل. بعد این مهره رو میارم بالا، یک مهره پایین هست، نمیدونم دید داره، یه مهره بالا. خب من گل رو میارم این وسط کارم قرار میدم و اون رو چسب میزنم. حالا میتونید چسب حرارتی بهش بدید، ولی اجازه بدید به صورت پشت رو این کار رو انجام بدم، یا با هر چسبی که دم دستتون دارید به این صورت اون رو چسب میزنیم و میذاریم قشنگ فیکس بشه و کار خشک بشه. خب به این صورت که میبینید من چسب زدم، حالا میذارم یواش یواش کار خوش بشه، کار رو به رو میارم هر اندازی که دوست داشتید و این رو هم میتونید این اضافه ها رو اتو بخار بهش بدید تا حالت آویزتری داشته باشه. به این صورت هر تعدادی هم که دوست داشته باشید میتونید ریسه های دیگه یا آویزهای دیگه به این کار اضافه کنید، یا اینکه دوست نداشتید اون رو به عنوان تک دریم کچر فوق العاده جذاب و زیبایی خواهید داشت. خب به پایان آموزش این کار زیبای امروز رسیدیم. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید و امیدوارم همچنان شما رو در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.